فروردین 1123 متولد شدم خرم‌آباد. پدرم آدم کمابیش متجددی بود نسبت به زمانه‌ای که در زندگی میکرد و اون شهری که ما توش بودیم. این رو میشد تشخیص داد، واسه که مثلا من یادمه که تو خونمون مثلا گرامافون داشتیم، از این گرامافونای مستر وایس و اینا. من هنوز به یاد میارم که این گرامافون یه شیپوری داشت که روش نمیدونم یه سگی هم بود، نمیدونم سرشو کرده بود توی اون شیپور میخونی همچی چیزی. یا مثلا رادیو داشت، مارکای دوتاش دست کم یادمه، مثلا یه رادیوی فیلیپس سبز رنگی داشت، نمیدونم یه مدتی رادیو آندریا داشت، بعدن یه رادیوی مثلا زنید داشت. یا بازم یادمه دوربین داشت، یعنی عکس میگرفت. خیلی هم اهل سفر و اینا بود، چون خیلی با پدرم از سفر رفتم. من چون بچه بزرگ خونه بودم، من زیاد با خودش این ور و ور می‌برد. علاوه بچه دستپاگیری نبودم، شاید مثلا یه جوری زبلیایی داشتم که مثلا واسه بابام مثلا خوشایند بود، یعنی همش فکر می‌کرد که این میتونه خودش مثلا جمع و جور کنه و اینا. به همین دلیل من زیاد با خودش این ور و ور سفر می‌برد. یه وقت هم خودش تنها میرفت، چون مثلا یادم یه وقتی تنهایی رفته بود شمال و از درختایی که اونجا دیده بود و جنگل و فلان اینا صحبت میکرد با یه نوع هیجان و اینکه انگار چیزهای عجیب غریبی دیده بود حرف میزد. مثلا درختایی بود مثلا 50 متر ارتفاعش بود، یه همچی چیزی. تو لرستان ما همچی چیزی که منطقه کوهستانی و ما همچی جنگلایی بستان نداریم یا همچی درختایی نداریم، مثلا واسه من خیلی جالب بود. به هر حال از اون دوره قبل از نابینا شدنش فقط همینقدر یادم مونده که خیلی وضع اون واقعا بد نبود. یه دبیرستان نوسازی تو خرم‌آباد بود به اسم امیرکبیر که تا سال سوم اونجا خوندم و بعد از اون از سوم بعد توی دبیرستان به اسم پهلوی که شمال شهر بود و اینا اونجا درس خوندم. سال اول دبیرستان بودم که پدرم نابینا شد. خیلی سخت گذشت، واسه که عرض کردم اونقدر واسه اون بد نبود، اما اونقدر پسندازی چیز خانواده اونقدر آنچنان پسندازی نداشت که مثلا بتونه از پس این هزینه ها بر بیاد و بازم بتونه سر پا خودش باشه. به همین دلیل از اون موقع هر کدوم از بچه‌ها هر کاری میتونست یه کرد دیگه. یعنی مثلا من یادمه که یه مدتی میرفتم مهمون خونه یه عمویی داشتیم که اونم الان فوت کرده، مثلا اونجا حساباش میرسیدم. به هر حال روزگار خوبی دیگه نداشتیم تا دبیرستان رو تموم کردیم. دبیرستانی که تموم کردیم پدرم خیلی دلش میخواست که من چون اولین بچه خونه بودم که در واقع به عرصه میرسیدم و میتونستم کمک حالی باشم واسه خانواده، خیلی دلش میخواست که من برم بانک استخدام شم. یه چیزی هم داشت، یه زمینه هم وجود داشت که باعث شده بود به این فکر بیفته. یه همسایه‌ای داشتیم پارسان نام که این تو بانک کار میکرد و اون گفته بود که هر وقت که این دیپلمش گرفت خلاصه بیاد بانک ما استخدامش میکنیم. منتها ما بعد از اینکه دیپلم گرفتیم باید بریم سربازی. توی سربازی بود که من یه جوری متوجه شدم که مثل که درس خوندن با دیپلم گرفتن خاتمه پیدا نمیکنه.
واقعا یه جوری خالی و ذهن بودم. فقط تو دوره سربازی دیدم که یه عده‌ای دارن یه چیزایی میخونن و من نمی‌دونستم واسه چی. گفتم واسه چی شما؟ گفتم می‌خوایم کنکور بدیم. کنکور چیه؟ گفتن می‌خوایم درسمون ادامه بدیم دیگه. ما هم کم کم به صرافت این افتادیم که خب پس ما هم بریم ادامه تحصیل بدیم. با مادرم صحبت کردم که اگه میشه پدرم متقاعد کنه که من درس خوندن رو ادامه بدم. اونم باش صحبت کرده بود و متقاعد شده بود و مادرم خیلی کوتاه به من گفت که ما که همه بدبختی کشیدیم 4 سال دیگه هم روش، تو هم برو درس بخون، شاید واسه خودی آدمی شدی. و به این ترتیب ما اومدم تهران. بدون که کلاس کنکوری رفته باشم یا نمیدونم دقیقاً بدونم که مثلا چه کار باید کرد، همینطوری فکر کردم که چون ریاضی خوندم شانس بیشتری واسه موفقیت تو رشته‌ای دارم که با ریاضیات سرکار دارن. و اولین چیزی که به ذهنم رسید مثلا رشته اقتصاد بود. اون موقع دانشکده حقوق هر سه رشته به اصطلاح حقوق قضایی و علوم سیاسی و اقتصاد رو با هم داشت. سر جلسه کنکور وقتی سوالای مربوط به رشته اقتصاد زدم وقت زیادی آوردم. یعنی حالا نه که همه رو زده بودم ولی به هر حال اونقدرشونه که میتونم زدم، وقت زیادی آوردم و شروع کردم به خوندن سوالای مربوط به رشته‌های دیگه. مثلا دیدم این سوالایی که مربوط به رشته علوم سیاسی میشه بیشتر میدونم، یعنی تعداد بیشتری از این سوالا رو میتونم جواب بدم. به همین دلیل همه اون قبلی‌ها رو پاک کردم و سوالای مربوط به رشته علوم سیاسی رو جواب دادم. بعدن که نتیجه رو دادن دیدم که همینجا قبول شدم، هم دانشکده حقوق قبول شدم، هم دانشکده ادبیات. بعد فکر کردم که خب زبانی که خودم میتونم بخونم، بنابراین شاید بهتر باشه برم همین دانشکده حقوق رشته علوم سیاسی. منتها بعد از ترم اول خیلی سرخورده شدم. یعنی راستش بخواید فکر کردم که اینجا که خیلی جدی نیست. یه دلیلش هم شاید این بود که چون پدرم کتاب فروش بود، ما کتاب زیاد میخوندیم. شبا یکی از کارهایی که تو خونه ما میشد این بود که همه جمع میشدن و اون موقع هم خرم‌آباد برق نداشت، یا که شاید مثلا 2-3 ساعت از شب اینا برق داشتیم، کتاب میخوندیم. بنابراین خوندن کتاب واسم خیلی چی بود، یه چیز خیلی ساده بود دیگه. مثلا فرض کنید واسه 4 واحد درسی مثلا ما باید یک کتاب مثلا 200 صفحه رو میخونیم. خب من یه شبه یا 2 شبه که میخوندم میدم دیگه من کاری ندارم که. از همون ترم دوم فکر کردم بهتر من به فکر یه کار جدی تری باشم و خیلی به کارهای عملی فکر میکردم. یعنی فکر کردم که مثلا برم مثلا دنبال لوله کشی یا نجاری. خیلی واسم جذاب بودی، کارهای عملی همیشه واسه من جذاب بوده. در این حال همزمان با این به اصطلاح توهم زدایی که اینجا خلاصه
اون خبری هم نیست. چیزایی فکرمونم تغییر کردی. اون موقع تو دانشگاه موقعی بود که بچه‌ها مرتب اعتصاب بود و این چیزا و ما تو این جریانات که شرکت می‌کردیم خیلی نرم ما تبدیل شدیم به فعال سیاسی. یعنی من فعال سیاسی که میگم یعنی مثلا توش تظاهراتی که میشد که دلایل مختلفی داشت، مثلا یک گاهی تظاهرات میشد مثلا ندادن شهریه یا نمیدونم دریافت کمک هزینه تحصیلی یا البته یا مثلا تظاهرات ضد جنگ مثلا ویتنام، این چیزی که در سطح جهان همون موقع هم جریان داشت. به هر حال از سال دوم من دیگه یه جوری به معنی به اصطلاح کلاسیک کلمه من دیگه دانشجوی مثلا رشته علوم سیاسی نبودم، یه فعال سیاسی بودم که دانشکده هم میومدیم درس اونم میخونیم، درسا که کار نداشت که اینا یک شب دو شب تمامش میکردیم و امتحان میدادیم. من همه نمراتی که گرفتم همشون نمرات خوبی بوده، یعنی وقتی فارغ التحصیل شدیم من جز 4-5 تا شاگرد به اصطلاح اول اون رشته بودم. یعنی ما به جایی که مثلا 4 سال تموم کنیم 3 سال و نیمه اصلا در واقع دانشگاه ما رو انداخت بیرون.